آشن خب جان من سب... برای که حو... اش... قبل اشن قبل از اینکه صحبت بکنیم، من برای اینکه حواسم باشه مزید موقع من برای ما نگاه میکنم، به نظر مرسی بابک میخواست یه چیزی بگه من نذاشتم، برای همین من قبل از اینکه اشن صحبت کنه بابک چیز دیگه ای میخواستی اضافه بکنی؟ نه برو من... نه بگو اشن بفهم. اشن بگو. سلام چطوری؟ خوبی اشن؟ درود. صدا خوبه؟ بگو. صدات خوبه؟ آره مرسی. تو هیچ وقت نمیذاری بابک صحبت کنه. آره دقیقاً خیلی جالبه. همین الان که گفتم بابک حرف دیگه نداری به من میگی نمیذارم بابک صحبت کنه. همین الان نه اینو میدونستم چون روش حساسی گفتم شوخی میکنم. آره نشد. آره نه ما یه قراری با هم گذاشتیم عشن که من دستمو بیارم بالا. من یادم میره خیلی مواقع دستمو بیارم بالا. این ایراد به منم هست. نه باش حالا نه کلن که حالا اوکی شوخی میکنیم، بیشتر شوخیه. راجبه این چیزی که گفتی، حالا اگه میخوام مربوط به این باشه من چیزی بگم. اینو میخواستم ازتون بپرسم، اصلا راجبه اطلاعاتی داری که کلن من چیزی که حالا آدم خودم میبینم نتیجه نمیخوام روش بگیرم، این قضیه این که مسلمونا حالا یه خطرش که اون بر وجود داره، فکرم آرمی هم یه اشاره کوچیک کردی بهش، اینه که اینا نباید به حالت نه تنها مسلمان ها، هیچ عقیده دیگه هیچ کی نباید اینا حالت جداگانه توی منطقه یا جایی با هم باشن که ارتباطشون کلا قطع شه با جای دیگه. بس اینه. یه بحث دیگه هم هست که من یه چیز قدیم دیده بودم ولی مطمئن نیستم که این درسته. یعنی راجع به اولی اگه میخوای نظرتو بگو بعد من بگم. آره منم برای همین این به نظر من درسته. یه مشکل هم هست، اسلام تو کشور غربی وقتی رشد میکنه که مردم مسلمون ها رو تو کشور خودشون از دیگران ببینن، میدونی نظرم چه؟ یعنی عضوی از جامعه ندونن. خب برای همین من همیشه میگم دوستی با مسلمون ها بهترین راه مبارزه با اسلامه. خب شما هرچی جامعه نامسلمان هرچی مسلمون ها رو بهتر و راحت تر تو جامعه بپذیره، امکان این که عقاید غیر اسلامی توی افکار مسلمان ها رشد بکنه و تأثیر اسلام تو زندگیشون کمتر بشه بیشتره. شما اگه میخواین نسل دوم مسلمان هایی که اومدن افراطی تر بشن، اینا رو شهروند های درجه دو حساب بکنین. بهترین راهه که اینا افراطی برن که حساب میکنن. من اگه تو فرانسه هستم اینا منو فرانسوی حساب نمیکنن، اگه این فرانسه منو جزء یک کامیونیتی، جزء یک گروهی از خودشون حساب نمیکنه، چه گروه دیگه وجود داره که من میتونم یک عضو با اهمیتی توی اون گروه باشم؟ خب خب اگه بعد میگه خب من مسلمونم میتونم برم همین تو جامعه اسلامی برم ببینم تو امت اسلامی اون عضو، اگه عضو گروه فرانسه نیستم تو اون گروه من میتونم برم یک عضو مهمتری بشم، مهمی باشم، یا عضوی باشم که برای من ارزش قائله. شما برای همین این بهترین راهی که اسلام رو روش بدین اینه که با مسلمان ها باید رفتاری بکنین. دقیقا همیشه آدم تو اقلیت باشه کلند، حتی در مقابل اگه چیزی هم غیر چیز بهش بگی که منطقی باشه و اینا، بیشتر یه حالت گارد میگیره. حتی تو مثال شخصیش میگم، یعنی حتی اون چیزا صحبت درست هم چون احساس بکنی که خارج از این گروه و این چارچوب و ایناست چند نمیتونه راحت بپذیره. این هم هستش. بعد یه چیز دیگه من بگم، اتفاقا یه چیزی هست که خیلی از میشنری های مسیحی ها خیلی اینو یاد گرفته بودن. اگه شما کتاب های تبلیغ مسیحیت رو توی بعضی از این گروه های خیلی که روش های کار بلدن بخونید، من یه مدت پادکست های اینا رو گوش میکردم، کتاب های اینا رو میخوندم، خیلی میگفتم ببین شما مثلا اینا رو اصلا از آمریکا میفرستادن به کشورهای جهان سوم که مثلا مردم رو مسیحی کنن. خب یه چیزی که بهشون یاد داده بودن این بود که وقتی که میرین با مردم صحبت میکنین درباره مسیح یا مسیحیت اصلا در باهاشون صحبت نکنین. خب اینا تبلیغ مسیحیت بودا، ولی گفتش که اصلا درباره مسیح یا مسیحیت صحبت نکنین. اولین کاری که میکنین اینه که برین باهاشون دوست بشین، کمکشون بکنین، اگه اسباب کشی میخوان بکنن اونجا باشین، اگه ماشین لازم دارن که رانندگی کنن برین دنبالشون، اگه بیمارستان اگه مریض میشن برین تو بیمارستان بالای سرشون. خب دو سه سال چهار پنج سال دوستشون باشین، به جای اینکه درباره مسیحیت صحبت بکنید خیلی واضح نشون بدین که شما مسیحی هستید. خب انقدر با اینا خوب رفتار بکنین که بعد از یه مدتی از شما اصلا بیان بپرسن
یعنی فکر کنن خب پس این یه رب این که شما انقدر خوب هستین باهاشون یه ربطی باید به مسیحیتشون داشته باشه. خب یعنی تا وقتی که اونا نیومدن ازتون بپرسن درباره مسیحیت بهشون درباره مسیحیت فقط تو زندگیشون باشی. این روش اونا این بود که مسیحیت رو با زندگی خوبشون تبلیغ بکنن. چه جالب، من نمیدونستم اصلا، جالب بود دیگه. حالا این کارو نمیکنه، میتونم بکنم. الان قانونی هست در رابطه با اینکه تو تبلیغات چیز نکنی یا نه؟ کجا؟ بستگی به کشورش داره. البته این فقط یک گروه بود، من در برای همین مسئله. آره آره، نه کلا میدونم نه کلا اون گفتی او به ذهنم رسید. میخوام ببینم مثلا توی آمریکا تو در رابطه با تبلیغ دین قانون چیزی وجود داره یا نه، میدونی؟ نه تو آمریکا، تو خود من دارم در باره کسایی صحبت میکردم که از آمریکا میرفتن خارج از آمریکا میخواستن مسیحیت رو تبلیغ بکنن. تو خود آمریکا مال خارج از آمریکا بود. نه نه، اینا خودشون آمریکایی بودن ولی فهمیدم. آره یعنی کشورهای دیگه که میخواستن برن آره یعنی از کلیساشون و گروه های مختلف پول جمع آوری میکردن که اینا رو بفرستن برای تبلیغ مسیحیت کشورهای دیگه. ولی تو خود آمریکا هیچ محدودیتی برای شهروندها وجود نداره، هیچ محدودیتی هم برای هیچ شرکت خصوصی وجود نداره. تنها محدودیتی که وجود داره که بعضی موقع هم رعایت نمیشه برای دولته. دولت حق تبلیغ مسیحیت رو نداره که اینم البته به طور خوب یعنی که آمریکا خیلی خوب رعایت نمیشه. کلیساها هم آره درست. نه خب اونا رو ببین، تبلیغ اونو تبلیغ حساب نمی کنن. تبلیغ از اون گونده سر چی میخوای قسم رئیس جمهور آمریکا؟ خب آره، یعنی بعضی هم همینو میگن، بعضی هم میگن که این نباید باشه، بعضی هم میگن که میتونه این باشه تا وقتی که هر کتاب دیگه ای همه کسی بتونه استفاده کنه. یعنی میازم چه، یعنی بعضی هم میگن اصلا نباید مثلا کتاب مثلا انجیل رو روش قسم بتونه بخوره مثلا رئیس جمهور. بعضی هم میگن که میتونه، اشکال نداره تا وقتی که اگه مثلا یه موقع یه رئیس جمهور مسلمون بود بگه من رو قرآن میخوام قسم بخورم، اونم اجازه داشته باشه رو قرآن قسم بخورم. اگه یه نفر گفتش که من میخوام رو قانون اساسی قسم بخورم، باید اجازه داشته باشه که رو قانون اساسی قسم بخوره. یا یه کسی اگه گفت من میخوام رو هیچ کتابی قسم نخورم، فقط اینجوری قسم بخورم، اونم باید این اجازه رو داشته باشه. یعنی میگن بعضی میگن تا وقتی که هر کسی هر چیزی بخواد بشه، اون وقت این تبلیغ حساب نمیشه. بعضی اینجوری میگن. خب البته من هم نظر نیستم. خب اینجوری هست ولی چارچوباش یه جوریه که آخه آره نه. یعنی نظام چارچوبا یه جوری که غیر از مسیح اصلا نمیتونه بیاد تو روال قرار بگیره. نه چارچ نه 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 چارچوباش جوری هست که اگه مردم رای بدن میتونه غیر مسیحی بیاد. مردم تا حالا رای ندادن. ATS باشه چی؟ میتونه بیاد ولی خب مردم رای ندادن که ATS بیاد. علاقه ندارن خیلی. حالا راجب این داستان بگو. من باید بگردم ببینم انگشتم کجا تو دوربین قرار میگیره. نه هم اول دیدم. آره میگم، میگه آتئیست چی؟ میگم با این توضیحاتی که دیگه آرمین داد، یعنی به هر چیزی که اون کسی که انتخاب شده دوست داشته باشه میتونه قسم بخوره. حالا بخواد بره چه میدونم، شاید من بابک یا یه آقای ایکسی بره روی رومی مثلا بخواد قسم بخوره، منظورم مولاناست، یا حالا هر چیز دیگه ای چه میدونم یه کتاب بیولوژی مثلا برداره بخوادش قسم بخوره. فکر میکنم همچین آزادی رو گذاشته. درست آرمین با توجه به توضیحاتت؟ آره البته اون دیگه خنده‌دار میشه. نمیدونم ممکنه بهت بگم پیشنهاد بدن که مثلا قانون اساسی رو دیگه انتخاب کن دیگه، اینا دیگه چی چیه. ولی من میتونم به طور تقریبا حتمی بگم که اگه مثلا یک روزی مثلا یک مسلمون رای آورد توی آمریکا که رئیس جمهور بشه و این بیاد بگه که من میخوام رو قرآن قسم بخورم به جای انجیل، امکان نداره به نظر من که بیان بگه که نه تو حتما باید روی انجیل قسم بخوری. یعنی اصلا چیز غیر قابل تصوره برای من که اصلا بیان اینو بگه که نه ما قانون اینه که باید روی انجیل قسم بخوری. یعنی که اگه یه نفر بی خدا باشه باید بهش بگه که نه تو حتما باید روی انجیل قسم بخوری. من میدونم که یعنی میتونم نزدیک 100 بایتونان نزدیک به 100% بگم که اینو زور نمیکنن. آره من نمیدونستم اینو، مرسی که گفتی. بعد راجع به این تایتل کتابش معلوم شده رو چی قصه، رو چی میخواد قسم بخوره. کاماسوترا. کاماسوترا. راجع به این تایتل کسی دنبال نکنه، اصلا غیر منطقیه. کاماسوترا نمیشه، اکثر پوزیشناش امکان پذیر نیست. بچه برنامه در مورد اون میذاری حالا چیگه.
بگم من بگو راجب این تایتلی که گذاشته بودیم واسه برنامه‌تون، اگه دم دستتونه میخونین دور چی بود؟ من دقیقش یادم نیست. خطر تفکر اسلامی در آینده ایران. آره. حالا من صحبت مهمونتون خب نمیاد نشیدم و اینا، ولی کلا میخوام یه چیز دیگه بگم. یه ذره این داستان داره زیاد میشه، خب اینکه همون تقریبا به اون موضوع مسلمونه که گفتی ربط داره که مثلا توی کشور خارجی چیز باشه. حالا تو هر جا یه ذره اگه مثلا اینجور تفکرهایی باشه که حالا اگه منظور صحبت این بود خطر تفکر اسلامی، به نظر من الان شرایط ایران هم اینجوریه که چون واقعا نیاز به یه تنبستگی هست تو همه جهات دیگه، اینکه حالا وضعی که از آدم بخوایم از این وضع جدا شیم و اینا، بعد شرایطی که مسلمان ها معمولا مواجه میشن حالا با کسی که باشون مثلا بدایی باشون صحبت میکنه راجع به عقاید، راجع به عقاید خودشون، همین جوریش که تو هیچ گاردی نمیگیری، یعنی حرف تندی نمیزنی، یه گارد عجیبی میگیرن و هم انگار خودشون رو میخوان تو اقلیت قرار بدن و به نظرم همین باعث میشه که جلوه تفکر رو میگیره. یه ذره کوتاه‌تر و ساده‌تر منظور تو بگی. آتش البرش به منظرم اینه که تو اگه مثلا بیا به مسلمان های جوری بگی که اونایی که اعتقاد دارن بهشون بگی که آقا این تفکرات تو خطرناکه، نمیدونم مشکل داره، این تناقض داره، یعنی خیلی شدید بخوای برخورد کنی، من تجربه شخصی اینجوریه که بیشتر یعنی جواب که نمیده که اون بخواد به اون تفکر به چیزی که اعتقاد داره فکر کنه، یه حالت گاردی میگیره که بیشتر رونا پافشاری هم میکنه. حالا خب آره نظر من... چیه؟ نه قبول دارم. من ببین وقتی که دارم در برای آزادی بیان، ما وقتی که داریم فعالیت میکنیم خیلی تند و خیلی بدون اصلا شما رو نمیگم، من اصلا تو یعنی کار شما که داری میکنی نه، کلا اینجور مدل فکر کردن رو دارم. منم قبول داشتم، اگه بذاری داشتم میگفتم که قبول دارم، برای اینکه ما خودمون، من خودم با تجربه هم نشون داده که وقتی که میخوام، یعنی بعضی فکر میکنن که من به خاطر مثلا روش هایی که مثلا برنامه میسازم و اینا، فکر میکنم وقتی با یه مسلمون صحبت میکنم خیلی تون باش صحبت میکنم، در صورتی که من تا اونجایی که میتونم، اگه اینکه خودشون شخصی بخوان حمله کنن و اینا یه مقدار البته هیجانی ممکنه یه مقدار صحبت کنم، ولی سعی میکنم تا اونجایی که میشه دوستانه صحبت کنم. یک روشی که به من خیلی نتیجه خوب داده اینه که وقتی با یه مسلمون میخوام صحبت بکنم و میخوام نشون بدم که چرا با بعضی از عقایدش مخالفم، اول میام سعی میکنم یه چیزی پیدا بکنم که با هم موافقه، که گارد رو بیارم پایین و اون چیزایی رو که با هم هم نظر هستیم و هایلایت میکنم. این به نظر این خیلی به من جواب داده، چون یه مسلمان و غیر مسلمان وقتی میخوام بیام صحبت کنن، مسلمان معمولا گاردش بالاست که بیاد دفاع کنه از اسلام. این هایلایت کردن چیزی که ممکن رو با هم هم نظر باشیم باعث میشه که ممکنه نقدایی رو که داری رو یه مقدار بدونه بهتر بپذیره، ممکنه قبولم نکنه ولی اینو نقدا رو دشمنی حساب نکنه، چون نمیتونه کاملا تو رو دشمن حساب بکنه اگه یک سری چیزایی با هم نظر باشیم. این به من خیلی جواب داده این روش. آره دقیقا منظورم هم همین بود. بعد حالا من نمیم اگه بچه هاتون رو من برم، اگه نه یه سوال راجع خودت یه سوال دیگه داشت بعد اینکه بابک نظرش. بابک نظری نداری؟ من حواسم، من داشتم قبل از برنامه بهت میگفتم که حواسم تو لایو میره نمیفهمم چی اینجا گفته میشه. باشه بابک، حواست به پرایوت چت هم هست پس، درسته؟ آره. ممنون. خب بگو حرف سوال آخرت بپرس که باید بریم سراغ بقیه. اگه باشه سوال راجبه که میخواستم نظر خودت راجبه مدل چه انسانگرایی چیه؟ من میدونم که بیشتر تو فایده گرایی چیز داری؟ راجع به این داستان نظری داری؟ خب فایده گرایی و انسان گرایی با هم تناقضی ندارن، برای اینکه ما فایده گرا هستیم، فایده برای کی میخوایم؟ فایده رو برای انسان میخوام دیگه، همونو میخوام بدم. دقیقاً میخوام بدونم که چقدر اینا با هم، البته یه مقدار میتونه فرق داشته باشه، چون فایده گرایی به نظر من بهتره، برای اینکه من حیواناتی که انسان نیستن هم برام مهمن، خب از لحاظ زجر که میکشن یا نمیکشن. خب ببین ما اگه فایده گرایی درباره سودی باشه که به انسان میرسه، سود یعنی درباره افزایش سود برای انسان و کاهش ضرر برای انسان، من به نظرم فایده گرایی در اون حالت با انسان گرایی هیچ فرقی نداره. خب یعنی فایده گرایی میشه بهترین روش انسان گرا بودن. خب ولی
من ترجیح میدم اگه ازم بپرسن که سیستم اخلاقی چیه، همون فایده گرایی یا یوتیلیتریانیسم استفاده بکنم، چون که هم حیوانات دیگه برام مهم هستن، هم ممکنه یک زمانی ما یک هوش مصنوعی بسازیم که خودآگاه باشه و قابلیت خوشحالی و زجر داشته باشه، بعد اونها هم برام من مهم میشن. من همین بیشتر تکیه میکنم همون فایده گرایی. الان من چون داستانم همینه، چون من دقیقا نفهمیدم که تفاوت اصلی اینا کجاست، چیز بنیادی تری که باشه. اکثر چیزای که آدم میگه یکیه. انسانگرایی چیزی رو که ما برامون مهمه رو تعیین میکنه. فایده گرایی روش محاسبه این که چی خوبه و چی بده. فایده گرایی روش محاسبه، روش آنالیز کردنه. انسانگرایی چیزی که برامون مهمه. متوجه نشدم. سر نخ خوبی دادی. مرسی. مرسی هاشم جان. فعلا.